Okay, right. Well, this session is about living the life of a Christian. خب این جلسه راجع به زندگی کردن به صورت مسیحی. So we're going to look at principles that a Christian should try to follow in their life. پس نگاه میکنیم به اون سرمشق‌هایی که یک مسیحی باید نگاه کنه در زندگیش. But I have a health warning. خب حالا یک چیزی بهتون داره، یک توضیح هم میخواد اینجا بهتون بده که مشکلاتی احتمال داره باشه در این راه. What we're talking about is the ideal that we should be trying to fulfill. اینجا ما راجع به یک هدف ایدئال فعلا داریم صحبت میکنه، میخواد صحبت کنه. So we will fail. و مسلماً که خب احتمالاً بهش نمیرسیم. The standard is a very high one and no one has ever kept it apart from Jesus. غیر از عیسی مسیح تا حالا هیچ کسی نتونسته همچین کاری بکنه. So let's start off by looking at the basic principle. پس حالا بیایم به پایه این اساس نگاه بکنیم که چه کار باید بکنیم. So we're looking at Matthew chapter 7 and verse 12. متی 7:12. اولیش همیشه باب دومی سوره. دیگه باب و سوره نمیگم، میگم 7:12 برید چپتر باب 7:12 آیه 12:60. which verse? It's verse 12. Just verse 12. Yeah. آیه 12. فقط 12 یکی بخون لطفا. پس با مردم همان گونه رفتار کنید که می‌خواهید با شما رفتار کنند. این از خلاصه تورات و نوشته‌های انبیا. Right. So what this is telling us, first of all, the principle, what we do to others is what we would like them to do to us. خب این راجع به این صحبت می‌کنه که شما همونطور که رفتاری با بقیه دارید انتظار باید داشته باشیم رفتار هم با شما داشته باشن. Now you have to slightly change that. حالا یه مقدارش هم تغییر باید بدین ها. So for example, my wife likes me to take her a cup of coffee. حالا داریم میخواد مثال بزنه، میگه مثلا خانمش دوست داره که یه فنجون قهوه براش ببره. But I very much do not like coffee. ولی خب خودش قهوه دوست نداره. So I do what I do with her, take her a cup of coffee, isn't what I would like her to do to me. بنابراین داره میگه خب ببین من که قهوه دوست ندارم ولی یه قهوه و فنجون قهوه میبرم ولی دوست ندارم قهوه بگیرم. So the principle might be something like do to others what you would like them to do to you if you were them. بله میگه شما بخوام اینجا این مثال زد که نشون بده، میگه شما یه کاری در مقابل کسی بکنید که دوست دارید اون کار برای شما انجام بشه اگر خودتون رو باید در جای شخص مقابل بذارید. But that's the basic principle of a life in Christ. All the rest comes from that. میگه این مهمترین پایه و اساس زندگی است که ما میخوایم بر اساس زندگی عیسی زندگی بکنیم. بقیه دیگه بعد از این میان. این در پایه اساس همه چیزه فعلا. Now there's another point about it which is Jesus says this is the law and the prophets. این یک نکته دیگه هم هست که عیسی میگه این قانون و پیامبران هستند. So it's not a new principle. بنابراین یه چیز جدیدی نیست. And in fact most people know this sort of thing is going to be the basis of right and wrong. بنابراین بیشتر مردم میدونن این اساس اشتباه و درست، غلط یا درست است این رفتار. So the law of Moses worked out how this principle would work in the society of the time. بنابراین قانون موسی همونطور تجسم کرد که این چجور در این قانون در اون جامعه اجتماع کاربرد داره. But the principle is something that you can use nowadays when
conditions are quite different to work out what's right and what's و right. همین پایه و اساس هم امروز هم میتونید ازش استفاده بکنید با اینکه جامعه خیلی تغییر کرده ولی پایه اساس میتونید از همین پایه اساس استفاده بکنید. It's slightly enlarged. It's gone over slightly more in another chapter in another place in Matthew. در یک مکان دیگر از یک باب دیگر از متیو بیشتر به این مسئله توجه شده. So it's Matthew Mata Baba Bisto Do I Sio Shish to Sio Hasht. فهمیدین دیگه. So yes, Sio. ای استاد بزرگترین حکم در شریعت کدام است؟ عیسی پاسخ داد خداوند خدای خود را با تمامی دل و با تمامی جان و با تمامی فکر خود محبت نما. So حالا دیگه وقتی میخونه گوش میتونید بدید دیگه چون من برای همین میخونن که گوش بدید حالا اگه همانم پیدا نکردید. So Jesus says that the first and most important thing is to love God. پس اینجا عیسی میگه مهمترین چیز و اولین چیز اینه که شما به خدا عشق بورزید. So if you love God, you will do what God says. بنابراین اگه به خدا عشق بورزید بنابراین اطاعت هم از او خواهی کرد. But he says there's another law which is just as important. ولی یک قانون دیگه هم هست عیسی میگه که خیلی هم اونم مهمه. So I bisto no o bisto o chahel. Siono o chahel. 39 چه؟ So this one tells you that you have to not only love God, you must also love your neighbor. خب این آیه همونطور که گوش دادید دوستم از اون پشت صداش میومد میگه همونطور که خدا رو دوست دارید باید همسایتون هم دوست داشته باشید. And in Luke, Jesus says the same thing again, and someone asks him, "Who's my neighbor?" بله در لقام یک همچین حرفی زده میشه و این نفر از آقا میپرسه که همسایه من کیه؟ And the example he gives shows someone who was an enemy of the people of Israel. Even he is your enemy, is your neighbor. و اینجا مثالی که خب لقا میزنه میگه که آره همسایت یکی از دشمنان فرزندان اسرائیله، یعنی میخواد بگه حتی دشمنت هم باید دوست داشته باشی اگه همسایته. Jesus was a Jew. The person he talks about was a Samaritan. The two have been fighting for hundreds of years. Says even he is my neighbor. I must love him as though it was myself. بله عیسی خودش که یهودی بوده و اون همسایه‌اش هم که ساماریتن بوده ولی با سالیان سال هم بوده با هم دیگه داشتن می‌جنگیدن ولی باز با هم چون همسایه‌اش بوده میگه من باید اون دوستش داشته باشم. And the rest of Jesus' teaching about right and wrong is about applying these principles. و بقیه تفکر عیسی مسیح راجع به غلط یا درست راجع به همین مسائل دوباره همین رو باید محوری قرار بدید و رو همین محور میچرخه. Now we'll look at it in a bit more detail in a moment, but there's one other point to make first. حالا یه خود ریزتر هم بهش نگاه میکنیم ولی حالا یک نکته دیگر هم بهش اشاره کنیم اول. And that is what we're called to is a way of thinking rather than a set of detailed rules. میگه حالا داریم میخوایم به این توجه کنیم که چجور فکر کنیم تفکر کنیم در مقابل یک سری قوانین پیروی کردن از سری قوانین. So Romans chapter 6 verses 14 and 15. رومیان 6 14 and 15. That's right. Yes. 14 و 15. رومیان 6 chapter 6 14 and 15. Verses 14 and 15. 14 15. شما بچه شما سفر هم بهشون گفتن 14 67. خب هر کی میخواد بخونه. و خدا به نیروی خود
هم خداوند را برخیزانید و هم ما را برخواهد خیزانید. آیا نمی‌دانید که بدنهای شما اعضای مسیح است؟ آیا اعضای مسیح را برگیرم و آنها را اعضای فاحشه گردانم؟ هرگز. Right, so he says twice in that we are not under law, we are under grace. خب اینجا به این دو بار میگه که ما اینجا مسئولیتمون در مقابل قانون نیست، در مقابلی داریم، یعنی یه نفر داره در مقابل ترحم خداست اینجا، بخشش. So the easy thing is to write out all our the things that we think are right and wrong and make a whole lot of laws about it. خب میخوای درستش کنی؟ بچه ها من قرنتیان رو خوندم چپتر یه بار دیگه let's go back and do that. Romans chapter 6. بچه یکی رومنز رو بخون لطفا. رومانیا زیرا گناه بر شما فرمان نخواهد راند چون زیر شریعت نیستید بلکه زیر فیضید. پس چه گوییم؟ آیا گناه کنیم چون زیر شریعت نیستیم بلکه زیر فیضیم؟ هرگز. پس تو فهمان اینجا حالا چون من خوندم خب پس میگه اینجا قانونو در مقابل زور و قانونو در مقابل شریعت و تحمل میخواد بذاره. Okay, now it makes more sense. Right, makes more sense. Right, yes, it does. One of you guys. Okay. Right. Now it makes okay. So the easy thing is to make a set of very detailed rules about what's right and what's wrong. خب دیگه آره میگه خب خیلی راحته که ما یه سری قوانینی بذاریم که به راحتی بگیم خب چی درسته و چی غلطه. And that there you go, that's law. و به این میگن قانون. But you always find something that doesn't quite fit the laws. ولی همیشه چیزایی هست که واقعا با قانون مطابقت نمیکنه. And people will stick to very detailed laws about right and wrong and still do some dreadful things. و خیلی آدما میچسبن دقیق به قانون ولی باز میبینی یه خورده تخطی میکنن از قانون و مشکل براشون پیش میاد. But we have a principle, you treat others as we would treat ourselves, and that helps us to work out what's right even when the law doesn't cover it properly. ولی میگه اگه در این سلوحه قرار بدی که همونطور که دیگران باش رفتار میکنه که دوست دارید باهات رفتار بشه، این دیگه قانونی میشه که دیگه هر جا قانون هم نتونه برای شما توضیح بده توجیه کنه، دیگه این اگه انجام بدین خود این از شما رو نجات میده از خیلی مسائل مشکلات. And it says something like that in 2 Corinthians chapter 3 and verse 6. دوم کورینتیان چی رو دوم کورینتیان دوم قرنتیان من بعضی را کاشتم which باب 3 آیه 6 آیه 6 3 6 قرنتیان 2 3 6 ما را که باید بخشیده که خدمتگزاران عهد جدید باشیم عهدی که بر کار روح استوار است نه بر آنچه نوشته میشیم زیرا نوشته میکشد هیچ روح حیات میبخشد. So again it's talking about the spirit of the law, what the law is really about. خب حالا اینجا دوباره داره راجع به روح قانون صحبت میکنه که یعنی قانون چی میخواد. And that's different from the written form of the law, the letter of the law. متفاوته از اون قانون نوشته شده. So the written form of the law may leave little details that you can get around the law. بله قانون نوشته شده احتمال داره یه چیزایی رو شما بتونید دورش بزنید. And as a result there are people who stick to exactly what the law says and still do things that are wrong. و دوباره می‌بینیم که دیگه دوباره خیلی‌ها دقیقاً به قانون توجه می‌کنن ولی باز یهو می‌بینی یک اشتباهاتی تو کارشون به وجود میاد. And the principle of Christianity is that's not the way to do it. What is the law really trying to say? Think about that. ولی خب تفکر مسیحی است که لغت به لغت به قانون نگاه نکنید. سعی کنید بفهمید درک کنید قانون چی میخواد. And it's a difficulty you get with many religions that they are very much based on a set of rules rather than on the principles behind the rules. خب خیلی مذاهب دیگه هم همین مشکل هست براشون که بر اساس پای اساس قوانین نوشته شده
نه احساس و اون روحی که وجود داره برای قانون. So when it comes to the basis of Christian, how you should behave as a Christian, you often get people saying the basis is something called the 10 Commandments. خب میگه خب پایه اساسی که بعضی میپرسن که چطور میتونیم یک مسیح خوب و واقعی باشیم، خیلی جواب میدن که بر اون 10 فرمان به اونا توجه بکنیم. And they are 10 laws from Exodus chapter 20. خب 10 تا قانونه که از اکسودس خروج. خروج باب 10. باب 20. 20 خروج باب 20. اصلا حلال کشم 20 چایی خروج باب 20. Which verse? Which verse? 99 It should be right at the start. پدر مادر Yeah. قرآیه رو بگه. I Yikto 18. Yeah. 1 to 18. Well, yeah. Don't read them all. We'll just look at one of them. بچه نخونید حالا فعلا. به این راجع این مبحث الان داریم صحبت می‌کنیم. خروج 1 تا 18. حالا صحبت می‌کنیم بعد میگه خودش انتخاب می‌کنه کدومو بخواد. So the first one, for example, اولین مثالو is I do آیه verse 2 3. Should I read it? Yep. Yes, خب please. 2 3 رو یکی بخونه خروج لطفاً. منم یهوه خدای تو که تو را از سرزمین مصر از خانه بندگی بیرون آوردم تو را خدایان غیر جز من مباشد. So it's a rule that forbids you having any God apart from Jehovah. این قانون اینجا به شما میگه که غیر از یهوه هیچ خدای دیگر رو نباید قبول داشته باشید. So the nations around had many gods each one. به خاطر اینکه ملل مختلف اونجا هر کدوم یه خدای خودشون داشتن در اون زمان. And here he's saying you mustn't worship many gods. و اینجا میگه که دیگه خدایان چندین خدا نداشته باشید. Now you can carry on. It gets a bit shorter as you go along. If you look at verse 16, say. خب حالا مثلا برای مثال آیه 16. بر هم نوع خود شهادت دروغ مده. So you have to tell the truth about your neighbor. You mustn't accuse him of something if he didn't do it. خب دیگه دروغ نگید. حتی اگر چیز بشه هیچ گونه دروغی نگید. Now these are very good rules, اینا قوانین خوبیه but they are not the basis of Christian teaching about right and wrong. ولی بر اساس درست یا غلط این وجود نداره در تفکر مسیحیت نمیگنجه این قوانین فعلا. And the basis of Christian understanding of right and wrong comes from 3 chapters in Matthew. خب الان اساس درست یا غلط مسیحیت و متی That's 3. they're 3 chapters, but they're Panj, Shish, or Haft. میگه نه در متی در 3 باب این توضیح داده شده 5 و 6 و 7 در این باب ها. And we got this is a talk Jesus gave to his disciples when he was up a mountain. در زمانی که عیسی در اون تپه بود به حواریون به پیروانش این سخنرانی رو کرد. And it seems that he repeated it many times on different occasions. من مثل اینکه در چندین و چند بار دوباره همین صحبت‌ها رو کرده. Because we have another account of it in the Gospel of Luke. It's just a little tiny bit different, and he's down on in a valley when he says this one. And he's و talking در to other مثل people. اینکه در لوقا مگه بهش همچین سخنرانی شده منتها در اونجا توی در پایین دیگه تو رو بالای کوه نبوده پایین کوه بوده. So the second time, the one in Luke is a bit shorter. So, و اینکه تو لوقا آمده کوتاه‌تره.
But the basic idea is the same in both cases. ولی هر جفتش داشته راجع به یک مسئله می‌خواسته صحبت بکنه. یک چیزی داشته می‌خواسته راجعش صحبت بکنه. So let's look at how Jesus changes this idea of having 10 rules. خب حالا بیایم ببینیم که عیسی چطور میخواد تغییر بده که ما این 10 قانون باید داشته باشیم. یعنی یک تعبیر دیگه از عیسی مسیح میخواد بکنه از این 10 قانون. So if we could go to Matthew chapter 5 متی 5 and read from verse 2 to 12. 2 تا 12. Read the whole thing. Yes, please. چون عیسی آن جماعت ها را دید به کوهی برآمد و بنشست. 2 تا 12 لطفاً. آنگاه شاگردانش نزد او آمدند و او به تعلیم دادنشان آغاز کرد و گفت خوشا به حال فقیران در روح، زیرا پادشاهی آسمان از آن ایشان است. خوشا به حال ماتمیان، زیرا آنان تسلی خواهند یافت. خوشا به حال حلیمان، زیرا آنان زمین را به میراث خواهند برد. خوشا به حال گرسنگان و تشنگان عدالت، زیرا آنان سیر خواهند شد. خوشا به حال رحیمان، زیرا بر آنان رحم خواهد شد. خوشا به حال پاکدلان، زیرا آنان خدا را خواهند دید. خوشا به حال صلحجویان، زیرا آنان فرزندان خدا خوانده خواهند شد. خوشا به حال آنان که در راه پارسایی آزار می‌بینند، زیرا پادشاهی آسمان از آن ایشان است. خوشا به حال شما آنگاه که مردم به خاطر من شما را دشنام دهند و آزار رسانند و هر سخن بدی به دروغ علیهتان بگویند. خوش باشید و شادی کنید، زیرا پاداشتان در آسمان عظیم است، چرا که همین گونه پیامبرانی را که پیش از شما بودند آزار رسانیدند. And one of the things you'll notice is that you couldn't take someone to court for breaking one of those. حالا به این توجه بکنید که یه نفر شما نمیتونید دادگاه ازش شکایت بکنید به خاطر که از این قوانین تخطی کرده. So if you tell lies about your neighbor, you can tell very quickly whether you've done that or not. بنابراین اگه مثلا یه دروغی راجع به همسرتون بگین میتونید سریع بگین بفهمید خودتون بفهمید که این کار واقعا کردید یا نکردید. But it will be very difficult to say if someone was poor in spirit. Take the first of those rules. ولی یه نفر که واقعا ضعیف بوده و این قوانین رو میشکنه رو نمیتونیم واقعا راجبش تصمیم بگیریم یا قضاوت بکنیم. Look for the pure in heart, it says. That's how you should be. میگه نگاه کن که کسی قلب پاکی داره اون طور آدمی باید باشیم. But you couldn't take someone to court and say this man is not pure in heart. ولی میگه نمیتونی نفر باید دادگاه شکایت کنی از کسی که آقا این یارو قلب پاکی نداره. And what we have is a picture of the way we should try to be rather than a set of rules. بنابراین این تصویری کشیده که ما چطور آدمایی باید باشیم به جای اینکه یک سری قوانین خشک و خالی رو فقط دنبال پیروی کنیم. Very, very difficult to do, I better say. ولی کار سختیه. It's easy to read this chapter. You spend the rest of your life trying to do it and still won't get it right. میگه به راحتی میشه این بابو خوند ولی تا آخر عمرتون به دنبال یه همچین تصویری خواهید بود ولی خیلی سخته بتونید همچین کاری بکنید. But it does give you something to aim at. بله ولی خب به هر حال یه هدف خوبی هست که صلاح قرار بدیم برای زندگیتون. Anyway, Jesus then goes on to show how some of these work out later on. خب حالا بعد مسیح هم خب نشون میده بهمون بعد اینکه چطور میشه این در بعدها چطور میشه که چه اتفاقی میفته بعد از این. So let's look at a couple of these examples. چند تا مثال ببینیم. So chapter 5 verses 21 and 22. 5 21 22. Which متی باب 5. شنیدید که به پیشانی‌ها گفته شده قتل مکن و هر که قتل کند سزاوار محاکمه خواهد بود. اما من به شما میگویم هر که بر برادر خود خشم گیرد سزاوار محاکمه است و هر که به برادر خود راغا گوید
سزاوار محاکمه در حضور شوراست و هر که به برادر خود احمق گوید سزاوار آتش جهنم بود. Right, so if you being angry with someone is difficult to prove in a court of law. آره میگه اگه از عصبانی بشه از کسی سخته ثابت کردنش در دادگاه. So we read the rule about not in Exodus 20 you've got the rule about not killing people. خب میگه حالا راجع به نکشتن آدما داریم صحبت میکنیم. Easy to tell if you killed someone or not. آره میگه میشه به راحتی تشخیص داد که کسی رو کشتی یا نکشتی. But it's a lot more difficult to tell if you're angry with them. ولی سخت‌تره بخوایم ببینیم یه نفر بتونه تشخیص بده شما باش عصبانی هستی. So you have to try not to be angry with people. پس سعی کنید که عصبانی نشید از مردم، از دست مردم. And I did say you won't manage to do it. این هم گفت که کار سختی ها احتمالاً نمیتونی انجام بدی. But it's where you're trying. باید سعی کن. Let's go down and look at some more specific ones. Bist du haft or bist du hasht? شنیدید که گفته شده زنا مکن، اما من به شما میگویم هر که با شهوت به زنی بنگرد همان دم در دل خود با او زنا کرده است. پس اگر چشم راستت تو را می‌لغزاند آن را بدرآر و دور افکن، زیرا تو را بهتر آن است که عضوی از اعضایت نابود گردد تا آنکه تمام بدنت به دوزخ افکنده شود. It starts off by saying adultery is wrong, you mustn't do it. خب دیگه میاد میگه زنا رو نکنید، اشتباهست. So we're talking about having sex with someone you're not married to. خب میگه یعنی که با کسی باید آمیختگی کنید که باش ازدواج نکرده اید. But Jesus goes on to say planning to do it is also wrong. و مسیح یه قدم پیشتر هم میره میگه حتی راجبش نقشه کشیدن هم اشتباه گناهه. So you mustn't plan to commit adultery. پس نقشش هم نکشید. Even if you never manage to do it, it's still wrong to get ready to do it. میگه حتی اگه انجامش هم ندیم ولی نقشه کشیدن هم راجبش گناهه. And he carries on with a saying which is quite difficult, verses 29 and 30. 29 و 30 رو میگه بخونید. خب این کار واقعا میگه انجامش هم سخته. 29 30 پس آره دیگه همینه آره. پس اگر چشم راستت تو را می‌لغزاند آن را به درآر و دور افکن، زیرا تو را بهتر آن است که عضوی از اعضایت نابود گردد تا آنکه تمام بدنت به دوزخ افکنده شود. و اگر دست راست تو را می‌لغزاند آن را قطع کن و دور افکن، زیرا تو را بهتر آن است که عضوی از اعضایت نابود گردد تا آنکه تمام بدنت به دوزخ افکنده شود. If you're right, I'm آره این making. دوزخ دوباره همون جهنمه هست که همون نیون Yes, it's got Jahannam. میشه بپرسین؟ Well, دوباره میشه well, let's talk about The series about the hell again. The Right, question well, of the you know what's the series about? yeah. There are two things here. First of all, Jehannam is a place near Jerusalem where all the rubbish was burned, and it was a nasty place. It was a horrible place. این یک مشکل فرهنگی که ما داریم. ما میگیم جهنم، اینا جهنم و دوزخ و برای یک لغت چند چیز داره. ما یه جهنم داریم. جهنم در اون همونطور که اینجا اومده یک مکانیه توی اورشلیم، اون پشت آشغالشون رو میریختن آتیش میزدن بهش میگن جهنم. So if you had some rubbish you want to get rid of, it would go to Jehannam. بنابراین میگه اگه یه آشغالی داشتید آشغال میرفته تو جهنم. If an animal died in the street, it would go to Jehannam and it'd be burned there. حیوانایی که تو خیابون میمردن مینداختنشون تو جهنم که آتیش بگیرن اونجا.
And if you died and you hadn't got enough money for a funeral, that's where you ended up. و اگه هر کسی اون موقع میمرده پول نداشته مینداختنش اونجا تو جهنم. And he's saying, all right, if your hand makes you do something wrong, right, and you cut it off, because it's better to carry on living with your hand without a hand than it is to end up on the rubbish dump, being burned and with worms eating you up and all the other horrible things. You'd be dead. You wouldn't worry about it too much afterwards, but it's not a good thing to happen to you. حتی بعضی وقتا این تفکر وجود داشته که میگن اگه یه کاری بدی انجام میده، دست چپت یه کار بدی انجام میده، دستتون دست رو ببر بندازش دور، بهتر اینه که ادامه بدی یا که آخر عمرت مجبور شی بری تو جهنم بسوزی تو آشغالا. The reality, of course, is that it's not your right hand that makes you do things that are wrong. ولی حقیقت این است که این دست نیست که انجام میده این کارو. It's your mind. فکرتونه که داره کار بد انجام میده. And what Jesus is saying is, if there is something that you really like doing, very close to you, but it makes you do things that are wrong, then don't do it. آره اینجا خب داره میگه که بس بنابراین میگه عیسی میگه که اگه یک چیزی هست که داره مجبورتون میکنه کار بد انجام بدید، خب ازش دوری کنید. So if you go down with your friends to a particular part of the town, and if you do that, you know you're going to end up drinking too much alcohol and then doing bad things, then don't go there. خب بنابراین اگه میدونید با یه رفیقی دارید میرید یه طرفی شروع میکنید عرق خوری مست میکنید، خب نرید. این یه مشکل داره ها. And he's saying that in a rather picturesque way. Yeah. یا اونقدر مست نکنید، مست کنید. What was he saying then? Again, this is, maybe drink not that much that you're gonna. But that's what Jesus is telling you here. It's a nice way of saying something you're going to remember. That's going to tell you, don't get involved in things that are going to lead you into doing very bad things. خب دیگه عیسی میگه ببین خیلی راحت میگه بابا خودتون رو درگیر مسائلی که میدونید در انتها شما رو به تباهی میکشونه نشید. Here's another one in verses 31 and 32. 31 و 32. طلاق. هر کی دوست داره. همچنین گفته شده که هر که زن خود را طلاق دهد باید او طلاقنامه‌ای بدهد. اما من به شما میگویم هر که زن خود را جز به علت بی‌عفتی طلاق دهد زناکار شدن او میگردد و هر که زن طلاق داده شده را به زنی بگیرد زنا میکند. واو. Oh, that's. The women don't like that. So واسه توضیح بده. Okay. Right. So he's saying you mustn't divorce your wife. If you've got a wife, then you got to look after her. داره میگه باز نمیتونی طلاق بگیرید. ممنوع طلاق. It's easy. You say talak 3 times and she's gone. No, not like that at all. آره میگه ایرانیان مثل ایرانی نمیشه بگی طلاق 3 بار بعدم یارو بره نه. It's you don't divorce your wife. You carry on looking after her. میگه همچنان همواره باید همین مواظب خانمتون باشین وقتی باشه ازدواج می‌کنید. مگر البته به خیانت دیگه اون خیلی تاکید نمی‌کنه. بالاخره یه کسایی طلاق دادن دیگه ولی خب به علت خیانت اشکالی نداره. اونجا هم گفته به علت غیر از به علت. And he also says if you do divorce your wife and she then ends up finding somebody else, that's your fault. اینجا میگه اگه خب طلاق بگیرید از خانومتون و خانومتون یک نفر دیگر رو پیدا بکنه گناهش گردن شماست. آقایون با شماست. And of course he says unless of course she's already gone off with someone else, in which case that's not your fault. But اینجا دیگه مگر اینکه قبلا این قبل از طلاق با کسی دیگه بوده باشه. And in Matthew it talks about it from the man's point of view, the man divorcing his wife. In Mark it says the wife mustn't divorce her husband. تو متی این از نظر مردا گفته می شده، تو مارک مرقس از نقطه نظر خانوما.
I'll leave that one behind now. Verses 33 and 34. 34 و 33. و باز شنیده اید که به پیشینیان گفته شده سوگند دروغ مخور، بلکه به سوگندهای خود به خداوند وفا کن. اما من به شما میگویم هرگز سوگند مخورید، نه به آسمان، زیرا که تخت پادشاهی خداست، و نه به زمین، چون کرسی زیر پای اوست، و نه به اورشلیم، زیرا که شهر آن پادشاه بزرگ است. So he's saying you tell the truth. You don't need to swear an oath in order to say you're telling the truth. خب داره میگه با قسم احتیاج نداره بخونید که حقیقت بگید. حقیقت بگید. And he rounds it up in verse 37. و در آیه 37 دیگه خلاصه‌شو چکیده میکنه. پس بله شما همان بله باشد و نه شما نه، زیرا افزون بر این شیطانی است. So yeah, it's the translation is a slightly odd one there again. It actually he just says evil. It doesn't say shaitan. If you're asked a question, you can answer yes or you answer no, and it's got to be true. که به هر حال اگه جواب بله یا خیره باید جواب حقیقت باشه. So anything beyond that is wrong. That's where the bad translation comes. اینا میگه هر چی غیر از این باشه اشتباهه. اینجا باز اشاره میکنه به اون شیطانی که اینجا در ترجمه ایرانی اومده، میگه این اشتباهه. شیطان یعنی بازدارنده در فرهنگ اینا. هر کسی که شما رو باز بداره از هر کاری، چه خوب چه بد، بهش میگن شیطانه. حتی اگه شما کار خوب میکنید، کسی که داره بازدارنده از شیطانه. یعنی میتونید به جای کلمه شیطان همون بازدارنده رو بذاریم وقتی مطالعه میکنید. حالا ولی چون اصطلاح شیطان، این اعمال اینجا این اعمال اشتباهه. ما تفکرمون اینه که شیطانی همش بده، ولی نه، بد هست، ولی اینجا منظورش چیز دیگه است. یا خود ترجمه. The word shaitan just does not appear in that verse at all in the Greek. میگه چون که اصلا این لغت شیطان اصلا در اون ترجمه اصلیش اصلا وجود نداره. اون ترجمه مشکلی است که چیز داریم ما خود با. But the point is that you have to tell the truth, you have to tell it simply. داره میگه که فقط به سادگی حقیقت رو بگید. Now there can be a problem if you've got two things that conflict with one another. خب حالا اگه یه وارد یک بحث و جدالی بشی که دو تا چیز که با هم دیگه تضاد دارن، خب این احتمالش هست که یه خورده براتون مشکل باشه تصمیم گرفتن راجع به مسئله. So if Harry the mad axeman comes to the door of the house with his axe, says, "Where's Oscar? I'm going to kill him." بنابراین یک آدم دیوونه‌ای که اون پشت اومده با یه دونه تبر اومده دنبال من میگرده، در میزنه، میگه کجاست اسکار؟ Then I might say, "Oh, he's walked off down the road. You go after him down that way." بنابراین شاید میگه این بعد دیگه این دروغ داره، اینجا میگه شاید بعد دروغ بگیم، میگه نه رفته مثلا اون پشت مشتاست، اصلا توی خونه نیست. اینجا اون دروغ مصلحتی. Yeah, you got to think. اینام دارن دروغ مصلحتی. What would I like him to do for me if I was in his place? بله، ولی اونم آره. حالا بعد دوباره برمیگرده میگه پس اینجا ببین یه دونه تضاد فکری به وجود میاد که ما گفتیم همون کاری بکن که دوست داری که دیگران بر تو بکنه. میگه اگه در جای اون بودی اون دوست داشتی حقیقت رو بگه دیگه. So it's there's always a problem with rules. That's the thing to think about. همیشه این مشکل با قوانین وجود داره. یه خورده میگه فکر کنید راجع به کاراتون. تصویب کلا خشک به قانون نمیشه. Right. 38 verses 38 and 39. 38 و 39. نیز شنیده اید که گفته شده چشم به عوض چشم و دندان به عوض دندان، اما من به شما میگویم در برابر شخص شریر ایستادگی نکنید. اگر کسی به گونه راست تو سیلی زند، گونه دیگری را نیز به سوی او بگردان. Right. Well, this is really about forgiveness. این
در واقع راجع به این که کسی بخشیدنه بخشایش داره صحبت می‌کنه. It doesn't mean you have to go out and try and get people to hit you. حالا منظورش چیه بری خیابون یکی مجبور کنی یکی مجبور کن به کتکتون بزنه. If someone tries to hit me, I will duck and put my head down. آره میگه حالا کسی اگه خواست بزنتتون واقعا حالا جا خالی بدید. ما نسید بزنه این منور کنید که بزنه. But I mustn't then treat that man as an enemy. ولی میگه به هر حال اونم یک نگاهی دشمنانه نسبت به حتی به اون نداشته باشید کسی که میخواد بزنه. So he might then get the opportunity to try and hit me again, and I should have to duck again. میگه حالا شاید یارو بخواد دوباره بزنتون میگه فقط سعی کن جا خالی بدید. جا خالیتون رو خوب کنید بچه‌ها. But I'm going to keep on talking to him. I'm going to keep him as a friend, not an enemy. میگه سعی کنید باهاش حرف بزنید. این حتی تو کلاس‌های رزمی هم میگم مهمترین چیز اینه که اول با هر کسی فرار از دعواست تا دعوا کردن. And اون چیزی لازم یادتون میده اینه. even if he's a bit quicker than me and I don't duck fast enough and he hits me, I've still got to carry on. میگه حتی اگه بعضی وقتا اگه کتکم خوردی بالاخره باید حتی ادامه بدی. منظورش نه ادامه دعوا. نه صحبت کردم به طرف آره. So راجع به نگاه صوتجویانه داره صحبت میکنه میگه بالاخره اگه حالیش نمیشه بزنش چجوری؟ I'll fight my car. اون مال بحث بعدیه. ما کلاس قرآنه. کلاس صحبت. دوزیدم هم تبریه هست آره. بگه اینجا نیستش So if you look in Romans chapter 12 and verse 19, Romian Bob Davozda بچه رومیان 12 I 19 19 1475 باب چند؟ 19 12 آیه 19 ای عزیزان بفرمایید. ای عزیزان انتقام مگیرید بلکه آن را به غضب خدا واگذارید زیرا نوشته شده که خداوند میگوید انتقام از آن من است من هستم که سزا خواهم داد. So you, if someone does you something wrong, you don't think I'm going to get them back. خب میگه اگه یه نفر شما رو چیز کرد یه کاری اشتباهی رو شما انجام داد تو فکر انتقام نباشید. Leave that to God. بسپارید به دست خدا. If God decides to judge that man, then okay, that's God's prerogative, but it's not yours. بله بذارید قضاوت رو به خدا بسپارید. So the principle, vengeance is mine, I will repay, says God, sounds very tough. بله و اینم خب خودش خیلی مسئله که ما راجعش فکر کنیم که خدا میگه قضاوت و من خودم جبران میکنم. And it might be, but it's not tough for you. You're leaving God to do the vengeance. آره میگه خب این یه چیز شاید توش یه خشمی هم نهفته است ولی این برای به شما ربط نداره بذارید خدا این کار خداست. بنویس And back to Matthew 5. برگردیم به متی 5 باب آیه 43 تا 45. خب هر کی دوست داره بخونه. شنیده که گفته شده همسایت را محبت نما و با دشمنت دشمنی کن اما من به شما میگویم دشمنان خود را محبت نمایید و برای آنان که به شما آزار میرسانند دعای خیر کنید. چه آیه چند؟ Okay. So the idea is that you don't retaliate against someone who is your enemy. خب این ایده رو داره اینجا به شما معرفی میکنه که دیگه فکر جبران نباشید که اون دشمنتونه. And again, it's the thing that we all do. If someone
someone says something dreadful about your sister, آره دیگه میگه ما همین کارو میکنیم. یه نفر حرف بدی راجع به خواهرت میزنه. then the next thing you do is you find you either you hit him or you say something horrible about him or his sister or whatever, and gets worse and worse and worse. دیگه همین میگه تو فکر جبران که هستید یا یه چیزی برای راجع به خودش حرف بدی میزنید یا میخواین باش دعوا بگیرید، همین ادامه پیدا میکنه و این گنتر بدتر میشود. And that is not being merciful. Blessed are the merciful, we just read. بله و میگه اینجوری نیست که بخشایندگی نیست. ما همین الان خوندیم کسای رستگار میشوند که میبخشند. Now he starts off with something that's wrong, but we don't react against it. We just let it go, and in the end things will get better. میگه خب یک اتفاق بعدی میفته، ما سعی نمی‌کنیم زود عکس العمل راجعش نشون بدیم. صبر کنید، خودشو حل میکنه. That's the sort of basis. There's one chapter in this set of three. I'm not going to look at the others because we haven't got enough time. But I'd like you to read the other two as well and see what you make of them later. خب میگه حالا بعداً همون دو تا باب دیگه هم هست، الان نمیتونه راجعش صحبت بکنه، ولی خودتون برید در زمان خودتون بخونید و بگید که which chapters should they... It's 5, 6 and 7 of Matthew. 5 و 6 و 7 متیو میگه این کلاً راجع به این داره صحبت میکنه. حالا اون الان تا مقداری که الان راجعش خوندیم اوکی، بقیه‌اش میگه اگه میتونید خودتون راجعش یه خورده مطالعه کنید و فکر کنید راجعش. There is another aspect to talk about, which is the difference with the world. حالا راجع به یک مسئله دیگه هم که تفاوت دنیاها. So John, Johanna, chapter 18, and verse 36. Just 36. فقط 36 رو یکی بخونم لطفا. عیسی پاسخ داد پادشاهی من از این جهان نیست. اگر پادشاهی من از این جهان بود خادمانم می جنگیدند تا به دست یهودیان گرفتار نیایم، اما پادشاهی من از این جهان نیست. So Jesus is about to be put to death. حالا اینجا عیسی بناست که کشته بشه. So the worst thing that could happen to him is about to happen. و بدترین چیزی که میتونه اتفاقش بیفته داره اتفاق میفته. And he says no one has to fight to stop this from happening. و اون اینجا میگه که اصلا نجنگید که این جلوگیری کنید از این کار، از این مسئله. And that's the point about the involvement we can get with the world. و این راجبه این درگیری که ما میتونیم داشته باشیم تو جهان زندگی میکنه. So you can say, well, let's get an army together. Let's go and kill the judge and get an army together and fight and get him out of that problem. آره و ما خب این تصمیمی که ما میتونیم بگیریم، یکی از تصمیمات اینه که خب آره زود بریم یه ارتشی جمع کنیم و این قاضیه رو بکشیم و اینم از نجاتش بدیم. And Jesus says, no, we're not part of that world at all. اینجاست تفاوت جهانا، اینجاست که عیسی میگه نه ما جزئی از این جهان نیستیم. So we're not there to overturn the government or to make things happen by force. بنابراین ما تو این جهان نیستیم که بخوایم یک حکومتی رو عوض بکنیم با زور. Well, there's another passage which talks about it in even more detail. حالا در یک آیه دیگه خیلی دقیق تر صحبت میکنه راجع به این مسئله. And that's 1 Peter اول پتروس باب 2 آیه 13 تو 17. 2:13 17. اول پتروس
It'll take time to find it because it's right at the back. It's at the end, yeah. Toward the end. آخراشه. Someone might, when they found it, can give a 1590. 16:03 پتروس. دوم پتروس. Aval Petros. اول Aval پتروس. Petros. اول 96 به خاطر خداوند تسلیم هر مذهبی باشید که در میان انسانها مقرر گشته است، خواه پادشاه که مافوق همه است و خواه والیان که مأمور اویند، تا بدکاران را کیفر دهند و نیکوکاران را تحسین کنند. زیرا خواست خدا این است که با کردار نیک خود جهالت مردم نادان را خاموش سازید، همچون آزادگان زندگی کنید، اما آزادی خود را پوششی برای شرارت مسازید، بلکه چون غلامان خدا زندگی کنید. همگان را حرمت بدارید، برادران را محبت کنید، از خدا بترسید و به پادشاه احترام بگذارید. Right. Now, that was written after the fire of Rome and while Nero was preparing to kill Christians. این زمانی نوشته شده که نیرو میخواست حمله کنه و مسیحا رو بکشه. So Nero was the emperor of the Romans and he had decided to wipe out the Christians. امپراتور روم بوده نیرو و تصمیم میگیره که کلا مسیحا رو بکشه. And he was getting ready to do that when Peter wrote this letter. و داشته آماده میشده که این کار رو انجام بده که پتروس این نامه رو مینویسه. And he still says, honor the king. و ببینید باز پتروس همچنان میگه که به پادشاه خود احترام بگذارید. And he's saying, you obey the law of the land. میگه خب احترام بذارید به قوانین سرزمین. And you don't try and get rid of the government. و سعی نکنید حکومت عوض بکنید. So we're keeping it out of the politics of the time completely. بنابراین میگه همیشه از سیاست اون دوره دوری کنید. ما که نتونستیم سیاست بگشون انگلیس. The problem, of course, is that the government might tell you to do things that are wrong. مشکل همینجاست که ما همین گفتیم بعضی وقتا دولت ها یه کاری مجبور میکنن شما یه کاری بکنید که اشتباهه. So when there's a conflict, it talks about it in Acts chapter 4. در اعمال باب 4 راجع به این مسئله صحبت می‌کنه. چطور حکومتی شما رو مجبور کنید کاری بکنید و اعمال رسولان. اعمال رسولان. باب 4. اعمال رسولان 4. 19 و 20. 19 و 20. اما پتروس و یوحنا پاسخ دادند شما خود داوری کنید کدام در نظر خدا درست است، اطاعت از شما یا اطاعت از خدا؟ زیرا ما نمیتوانیم آنچه دیده و شنیده این باز نگوییم. So the politicians have told them to stop proclaiming the gospel. بله اینجا خب سیاستمدارا میگن که خب دیگه به انجیل توجه نکنید. But God has said go out and proclaim the gospel through Jesus. خدا به اینا دستور داده که برید و بشارت بدید این انجیل رو. And so they say we have to obey God, not men. So we're going to carry on proclaiming the gospel. بنابراین اینجا خب میگن نه دیگه ما میایم به حرف خدا گوش میدیم. And that is what happens if there's a conflict between the law of the land and the law of God. We follow the law of God. بنابراین وقتی یک تضادی بین قانون زمینی و قانون الهیه ما قانون الهی رو دنبال میکنیم. If you look in what they do is they go out and they start to proclaim the gospel in the streets of the city and they get arrested again. بله پس اینا میرن و شروع میکنن بشارت دادن توی خیابونای اون شهر و دوباره دستگیر میشن. And if we go to Acts chapter 5, اعمال 5 then if we read verses 28 and 29, 28 و 29 لطفاً. you've got the explanation there.
مگر شما را منع اکید نکردیم که دیگر به این نام تعلیم ندهید، ولی شما اورشلیم را با تعلیم خود پر ساخته اید و می‌خواهید خون این مرد را به گردن ما بیاندازید. پتروس و رسولان دیگر پاسخ دادند خدا را باید بیش از انسان اطاعت کرد. And so Peter, not only does he say, I have to obey God, خب پتروس اینجا میگه که نه تنها من به خدا اطاعت میکنم. the next few verses he proclaims the gospel to the judge in the Sanhedrin who's telling him not to. و حتی در آیه بعدی هم میبینید که حتی به قاضی اینجا بشارت میده این آیه ها رو. And this time he gets off with only a warning, but later on it gets worse. حالا این بار خب چون قاضی بهش گفته اصلا این کارو نکن، میاد به خود قاضی بشارت میده. این قاضی این بار فقط بهش یک تذکر میده ولی بعد براش مشکل ایجاد میشه. And so the example of Peter we have later on is when he's arrested yet again, he goes away. He gets out of Jerusalem and goes elsewhere. حالا دیگه بعد پتروس رو بعداً دستگیرش میکنن و بعد در میره از اورشلیم میره بیرون، فرار میکنه. But he doesn't try to overthrow the government, he just goes somewhere else. خب سعی نمیکنه حکومت عوض کنه، فقط میره یه جای دیگه. مثل ما. So let's summarize what we've seen. خب حالا یه خلاصه چکیده‌ای که تا اینجا دیدیم. So the first thing we saw is that Jesus sets a very high moral standard. حالا اولین چیز اینه که خب می‌بینیم که عیسی یک خیلی استانداردهای خیلی بالایی رو برای ما میذاره ها، هدف. Second point, we have to try and follow that, but we are going to fail. یکی از مسائلی که خب باید بهش توجه کنیم که ما باید این دنبال روی این کار رو بکنیم ولی میدونیم که نمیتونیم. And the third point is that what we're doing is following principles of behavior, not a set of very, very detailed laws. و سومین مسئله تذکر نکتم همینه که ما باید دنبال قوانین نباید باشیم، دنبال درست و غلط بودن باید باشیم. نمیتونیم دنبال یه سری قوانین فقط باشیم. Right, so are there any questions? سوالاتون رو بکنید. اولین سوالی که من دارم قسمتی که خب وقتی میگن که ببخشید، ولی چرا توی این قسمت گفته که انتقام نگیرید بلکه اون رو به غضب خدا واگذار کنید؟ چرا اینجا نمیگه؟ کجا گفته ببخشید؟ همه جا گفته ببخشید. اگه بهتون بدی کردم ببخشید. She's asking all throughout gospel Jesus has asked for forgiveness, but in a particular verse he says that leave the vengeance for God. This is all throughout the gospel. Yes, we read yes. we read about his Yes, Jesus tells us to forgive people, and if anyone is going to retaliate, let God do it. خب میگه آره دیگه، میگه ما هم but tell questions that how come in this particular verse is mentioned, because all throughout gospel we read that Jesus is talking about forgiving. Yeah. But in this particular instance, why is Jesus is referring vengeance? Well, it's up to God to decide whether to take vengeance, not us. میگه به خدا راه داره. قسمت‌های دیگه هم میگه بسپاریم به خدا. ولی اونجا حالا شاید اون کلام اینطوری اومده که انتقام رو بسپارید به خدا، ولی همیشه میگه شما ببخشید و بسپارید به خدا. یعنی ببخشید و بسپارید. بعدی در مورد مشروب بیشتر توضیح بده. برای چی؟ ذهن شما مشروب کرد. مشروب بخوریم یا نخوریم؟ اگر که نخوریم هوای نفستو کنترل کن. دقیقاً. هوای نفستو کنترل کن. خود اینا میخورن. موضوع اعمالی هست که ما بعد از خوردن مشروب انجام میدیم.